در میان غبار کوچه های کابل دختری با چشمان آبی همچون آسمان بیکران کنار پدر راه می رود. گویی دریای هرمند را در نگاهش جای داده، پر از راز و رؤیا. لبخندش امیدی گم شده در بادهای سرگردان شهر و نگاهش قصه ناتمام از هزاران آرزوست. او دخترک افغانستانی است، شکننده چون شقایق، اما استوار چون کوه‌های سرزمینش. خدا بوت یاره، قرآن نگهداره، سخی مددگاره، سخی مددگاره. خدا بوت یاره، قرآن نگهداره، سخی مددگاره، سخی مددگاره.